سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد یک ویتامین پرقدرت که خستگی و انرژی پایین رو در بدن درمان میکنه به شما معرفی خواهیم کرد. سلول‌های بدن حاوی منبع انرژی کوچکی به نام میتوکندری هستند که بیش از 90% انرژی مصرف شده توسط بدن رو تولید میکنن و اگه این کارخانه انرژیزا مواد مغذی مورد نیاز خودش رو دریافت نکنه، بدن شروع به احساس خستگی و فرسودگی میکنه. خوشبختانه راه‌های طبیعی زیادی وجود داره که میتونید انرژی خروجی از سلول‌ها رو افزایش بدید تا احساس انرژی و هوشیاری بیشتری داشته باشید. یکی از مهمترین ویتامین‌هایی که برای تولید این نوع انرژی لازمه تیامین نام داره که به نام ویتامین B1 هم شناخته میشه. در واقع این ویتامین همون چیزی است که در ویدیوی امروز در مورد آن صحبت خواهیم کرد. اما اول ببینیم اساس کاربرد ویتامین B1 در بدن چیست. این ویتامین محلول در آب و از غذاهای مختلف به دست میاد. یک شخص بزرگسال باید حداقل 1.1 میلی گرم از این ویتامین رو روزانه دریافت کنه تا نیازهای خود رو برآورده کنه. ویتامین B1 به تبدیل کربوهیدرات‌ها، پروتئین‌ها و چربی‌هایی که می‌خورید به انرژی قابل استفاده در داخل میتوکندری کمک می‌کنه. با این حال مشکل اینجاست که این ویتامین فقط برای مدت کوتاهی در بدن ذخیره میشه. وقتی ویتامین B کافی داشته باشید، معمولاً احساس انرژی، ثبات و هوشیاری خواهید داشت، زیرا به تامین انرژی سلول‌های مغز، سلول‌های قلب و سایر اندام‌ها و مایچه‌ها کمک می‌کنه. همچنین این ویتامین نقش مهمی در محافظت از اعصاب شما در برابر آسیب و کمک به ساخت سروتونین و سایر انتقال دهنده‌های عصبی داره که میتونه به شما احساس شادی و سلامتی بده. افرادی که ویتامین B1 کافی در بدن خودشون ندارن، بدون اینکه علت خستگی رو بدونن، همیشه احساس خستگی و کمخوابی میکنند. کمبود این ویتامین اغلب در افراد احساس اضطراب یا استرس ایجاد میکنه. به همین جهت سیستم بدن برای رهایی از این مشکل شروع به واکنش میکنه. یکی از علائم مشخصه پایین ویتامین B اینه که ضربان قلب کاهش پیدا میکنه. در واقع در زمان استراحت بدن ضربان قلب حدود 100 بار در دقیقه میباشه. همچنین ممکنه متوجه بشید که شبها بین ساعت 2 تا 3 صبح از خواب بیدار میشید و افکار زیادی به مغزتون خطور میکنه. همچنین مشکلات گوارشی مانند رفلاکس اسید و یبوست رو ایجاد میکنه، چون برای کنترل غدد مختلف و تعادل در سیستم گوارش، تعادل مناسب ویتامین B1 مورد نیازه. بیشتر مردم از غذاهای مانند گوشت، تخم مرغ، ماهی برای دریافت و جبران B1 استفاده میکنن. اما علت اصلی کمبود ویتامین B1 در واقع خوردن بیش از حد غذاهای تصفیه شده حاوی شکر یا آرده. اینجاست که مشکل ایجاد میشه و بدن مجبوره برای تبدیل این غذاها به انرژی بیشتر از ذخایر B1 استفاده کنه. مواد غذایی تصفیه شده دارای ارزش غذایی بسیار کمیه. موادی همچون بیسکویت‌ها، شیرینی‌ها، کلوچه‌ها، نان، کرکر، نوشابه‌های شیرین، آب میوه‌ها، مربا، محصولات فرآوری شده هست که ویتامین B1 در آن وجود ندارند. کافئین موجود در چای و قهوه و نوشیدنی‌های انرژیزا سیستم عصبی رو هم تحریک می‌کنن. از طرف دیگه استرس عاطفی طولانی مدت میتونه قند خون رو افزایش بده و این باعث کاهش ذخایر B1 در بدن میشه که این خود سبب خستگی و ضعف و همچنین باعث از دست دادن عضلات در ساق پاها مسن میشه. نوشیدنی‌های الکلی هم میتونن توانایی بدن رو برای جذب B1 در روده کوچک مسدود کنند. همینطور برخی داروها مانند آنتی اسیدها، آنتی بیوتیکها، قرص‌های ضد بارداری یا داروهای دیابت نیز میتونه ویتامین B1 رو کاهش بده. در اینجا این موضوع رو بررسی خواهیم کرد که چگونه میتونیم سطح انرژی خودمون رو افزایش بدیم و احساس خستگی رو با ویتامین B1 درمان کنیم. نخست باید مصرف غذاهایی که به طور طبیعی غنی از B1 هستند به طور روزانه مصرف کنید. از جمله تخمه آفتابگردان، گوشت خوک ارگانیک، سیر، کدو حلوایی، صدف و مارچوبه. دوستان اگه تا اینجای ویدیو رو پسند کردید لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا کنن، همینطور عضو کانال ما بشید.
همینطور بهترین این موادها مواد مخمر تغذیه‌ای میباشه. این غذاها همچنین حاوی مواد معدنی و مواد مغذی دیگر هم هستند که میتونن برای تولید انرژی در میتوکندری مورد استفاده قرار بگیرن. برای کاهش مصرف غذاهای تصفیه شده که عاری از B1 هستند، مخصوصا غذاهایی که حاوی شکر تصفیه شدن مثل شیرینی‌ها، نوشابه‌های گازدار، شیرینی، بیسکویت‌ها، شکلات هستند، باید پرهیز کنید. همچنین باید از خوردن بیش از حد برنج سفید نیز خودداری کنید، زیرا ویتامین B1 برنج طی مراحل فراوری سبوس اون از برنج هضم میشه. برای همین بهتره که از برنج سبوسدار استفاده کنید که بهترین جایگزین برای دریافت ویتامین B1. منبع دیگری که میتونید بدن خودتون رو از ویتامین B1 تغذیه کنید، استفاده از مکمل ها هست. میتونید مصرف یک مکمل روزانه حاوی 50 میلی گرم آلتیامی یا B1 رو و یا 13 میلی گرم تیامین کربوکسیلاز رو مصرف کنید تا انرژی از دست رفته خودتون رو دوباره به دست بیارید. انجام این کار ذخایر خالی ویتامین B1 رو پر میکنه و باعث میشه جریان آرام انرژی همراه با تمرکز ذهنی و هوشیاری بهتر به بدن شما بازگرده. سعی کنید بیشتر بر غذاهای سرشار از مواد مغذی و معدنی و سبزیجات برگدار تمرکز کنید. تخم مرغ برای تأمین فولاد آهن و ویتامین B12 حیاتی است. این مواد مغذی به تقویت گلبولهای قرمز خون برای انتقال اکسیژن به میتوکندری کمک میکنه. در برنامه غذایی خود مقدار زیادی از غذاهای غنی از پروبیوتیک مانند کلم ترش، کیمچی، ترشی یا کفری رو مصرف کنید. این غذاهای تخمیر شده روده شما رو با میکروب‌های مفیدی مثل لاکتوباسیلوس و استرپتوکوک کلونی تغذیه می‌کنند. در این میان فیبر محلول از سبزیجات، دانه‌ها آجیل و میوه‌ها در تولید ویتامین B1 نقش مهمی دارند. در اینجا نسخه قدرتمند تقویت کننده انرژی به صورت روزانه برای توقف احساس خستگی و انرژی و هوشیاری بیشتر رو برای شما شرح میده. برای تهیه این نوشیدنی ابتدا آووکادو، 2 فنجان آب، 1 لیموی کامل شامل پوست و دانه‌های اون و 1 فنجان زغال اخته و 1/4 قاشق چایخوری نمک دریایی نیازه. همه این مواد رو در مخلوط کن ریخته و با درجه بالا مخلوط کرده تا یک دست بشه و سپس با نی بنوشید. در واقع یک اسموتی بسیار قوی است که مملو از منیزیم، پتاسیم، چربی غیر اشباع که برای تقویت میتوکندری شما نیازه بسیار مفیده. همینطور انرژی طبیعی رو تقویت میکنه و بسیار بهتر از کافئین عمل میکنه و در تمام روز سطح انرژی رو در بدن حفظ میکنه. نسخه بعدی اختصاص داره به تهیه یک سس بسیار مقوی که ویتامین B رو جبران میکنه. برای تهیه این سس 1 فنجان مخمر، 1/3 فنجان سرکه سیب، 1/3 فنجان روغن زیتون خالص و 1/3 فنجان سویا به همراه 1 پیمانه پودر سیر و 1 عدد پیازچه سبز و نصف قاشق چایخوری نمک دریایی. همه این مواد رو در یک شیشه مخصوص مربا ریخته و آرام تکان دهید تا خوب مخلوط شوند. این سس منبع انرژی سالمی است که میتونه بر روی سالاد یا برنج سبوسدار ریخته و میل کنید. این سس مملو از اسید استیک و چربی‌های تک غیر اشباع است که به بدن کمک میکنه تا از استرس عاطفی، کار بیش از حد و کمبود ویتامین B1 که منجر به خستگی فکر و ضعف میشه کمک شایانه میکنه. دوستان شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا کنن. همینطور عضو کانال ما بشید و فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت